تعديل غرض بالجواب طب يعني ذات عاشوراء जो कारबला सोते बेचारे थे कि तो बेचारा नहीं ज़ात को कारबला सोते बेचारे ब्रह्म कार बेचारा थे जो उसको हदीस के साथ ये लोग उसका हदीस के साथ देते हैं हदीस के साथ दुआ में नहीं जाती फिर दुआ में लेकिन हदीस के साथ दार के लिए हदीस के साथ दुआ बनाना दार ये हदीस के साथ बताओ दुआ माता के अंदर बताओ لا بد نقول والنار نقول بجارة قبل واحد حدود زمان دشمن ولايته أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين ولعن الدائم على أعدائهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أمرك بالمعروف ونحيك عن المنكر صدقة Peygamber Akram sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem fekusis keselbüne min takhna amur bayut bayut bil ma'ruf ba'd ma'ruf shes par wo shazin dare yinyan kan kunisis ma'ruf chi inder bachigna khuri samase yon kan shes nanar ngama ma'ruf sheset خدا چوت چیز از نارینا جو معروف این کن کرد معروف ده چیز بولا در چسین خداوند عالمی فیقوز ده چیز بو انجام تم رسول الله فیقوز معصومین علیهم السلام فیقوز انجام تم از بیاد بی دل از کل معروف در چسین ادون اسکل بیاد بو انجام تم زره و نحی که عن المنکر ده چیز خداوند عالمین فقر عظیمت کلماتی که بلکه هر چی کم زیاد باید تو رسول الله فقصیص رسول الله فقی دچک انجام رسول الله فقص کسلم انجام متوزره خدا انجام متوزره ایوم علیهم السلام معصومین فقصیص کنتر ظلمتون کنتر دین انو بدعت مفیوزس گاجی شگناهی بسد دست نارگنا کنتش شراب متو کنتش غیبت مبوس کنتش تحمت متو دون تمام آما که تحمت تغمید بو یا غیبت باید بو دون آما چی این منکری اولی که نهی باید بو پیغمبری فیقود کسال بمن صدقتون دو صدقین دون نتیک ارشادو که رجلی في أرض الظلال غا مرتجانو غا يلجانو غا علاقتانو ظلالة گمراهی يبدسنارك نقول إرشاد بايتبو رسول الله يقبي كسال بجو إن جو بدعات إن جو صحيح إن ذر بايتبو جو ساكي إن صدقائي بهترين صدقاء دو إن كيا دنياي كا صدقاء ما تغنقا فقير شي قوله که جزمن خدا زمینین اما سقبت مهم بو فقیر بوده سجیک بو این ضلالت و گمراهی انو جو حق این کنچوسه دسه اولین سقیفه قرارتن کن کنجینین سقبویو تنید یا ضلالت و گمراهی که دوکس ادامه یا دون سکت سوده این بسی لذا بهترین صدقه بودو این که خدا و رسولی فقی کلام کلن ینما و کلام کن تون چوبا و قدونی که عمل باید بو لذا نا دجی خطاب شد آسید باکر فرزند سید حیدر سنکو سلو دجی رمضانی سقسملا سخدرانی بسیوتو دونیانو متعدد اشکالات وارد بسیوتو ده اشکالات کل توجه بسه من جمله دونیانو نا اتحاد بسنا سوچ اتحاد بسنا حق و باطل باید تمیز و سگاو کو حق انتو گگرو کو حق انتو صریح مطلب کدو یا سمن آئے کذاب حق انتو کاریا انتو جی صریح چار کوش از این
زر و یتپوزس دولا نسیس دونو جملات کتو نزره ده ناماسیل تنسید نیس رسی جملات کنیشی تیانو نظر یتسو که اتهام چه بغمی باشه تو اتهام بزن اتهام بسه چچسمن که اتهام به حدیث کساد اس په یوت پیکا یا زیارت عاشورا اس په یوت پیکا زیارت عاشورا اناسو سدر جی طریقہ سے یوت جو لناسی جو یرنگ لا سوال اول پنی جو ان آیا 1380 یعنی بابا سید حیدرالله زال مزیل حکم تانسو یت پولا یرنگ قبول یوت یامت اگر جول قبول یوت زس نارگنا کذاب زس نارگنا جو بدعت این زس نارگنا داره کرتی علاقه یوت کنیمی بچک دشتی کردیل انو جو کذاب این جو بدعت این زر بکنه گلت بتا چاچاسین بلکه جول کذاب این تو جون مثلا زنده گن این زر و یوت پو جی نسبت کو نمسون دچک اگه حکیمیست خوری شاگیر کو ينتظر تو خوری خاص این من خوری شاگیر خوری مجتهد ها قبله داره دین ما یاد باید بی خوری فوسم وقتی که کو بابا چاچک نه معنوی پدر معنوی چاچک نه پس خود سید در نسبت با آقا حکیم چی سون خوری فو وقتی که بابا پوس عقل بسه بابا پوس زال و مسلم کرم بدعت انزره تا چیک نه آیا توقع یا تا امین از خواه زال و مسلم زره زشتاز این اتمام نامسا اغا حکیمی مطابق بسه زشت اغا حکیمی حکم پیلزنه هر مجتهد رس کوئی حکم حسابی که سید عبدالله شیرانی جخوزیست آگل بگانی جخوزیست دولت اسمو روح الله خمینی سیست گار رنا سیست دبل زالت انسکانین جو چیک یعنی سوال آیا اوده جول ایران قبول یوتا یامد نیس رسی سوال کو دبل زالا توبه بزده توبه کو 1387 توبه بس جی توبه بس باید پیانو چی داره یا ناسیز یا سمردون تاسبین نا امام نا تو کنن جیزس کن کن نا مردون تاسبین ناسیز توبه بس نا جو بچه منزر بچه که نا آیا دشتک کرگیل آیان پارتیلوس پرگوسو کن دیگه ین کذاب کار یک نیلوس پرگوس ین نچی پارتی نچا انجمت باین نچا غیداری انزریا غیداری نقشه کل به معنا بسوده چونکه معلوم سون جو بدعت و جرزون بدعت گذار چاہتی که نا این از بس کن کچی سون صحیح سون اس صحیح چانا او ده صحیح لمپیانو چی چار گوز اتحاد چار گوز جو آیا جیز اس باید پکی توبه دا ما پلی هم قبول ہوتا نیست جو نیست سوال پلو دوست سوبلسی یرز زرنو دعا بس باید بگا بدعت زرنو یرسید جو دعا زس بگا بدعت انزر کنکو یرسید اثبات بارگوستو دعا زس باید بگا بدعت زس بنا سوز زس بنا علماء زس بنا جاهل زس بنا عالم زس بنا گار رہی انشاءاللہ دشتی کرگیل نغمہ اتحام مبا نغمہ علماء اتحام مبا بکن کننا سوز بسید نا ادون زرنو من جمله یره زرنو ده لباده کنه خوب سوز لباده کنه چین چو مثلا ده مثلا کچی کسی منا گنجلم بگون مانون چین نتا نمت اصل مطلب و حق کنه حقنو یوب سوز باطل زرسو صحیح زرسو سود آیا ایوما علیه السلام مطابق زرنو گیا من دوک ده هم یوب ویره سی یره زرنو دچ امام زمان شقوی تعجیل ظهور باچیک ندو بدعات این حلق المستعجلون زر زلسفين خب ممكن انت تجيز حديث زر بيض ده هنا امام جعفر صادق افضل الصلاة والسلام يقول ده زمان يعني ده حديث بزر يض ده كذب الوقاطون وحلق المستعجلون ونجى المسلمون
بگید هچسمن اما تعجیل ظهور بس بکا امامی مثلا امامی که ظهور سوشی زیر دعا بس بکا سوز جنتان لسومانا اگر مثلا جو بدعت این ظرفان باید ثبوت کار بسو غیر سی حدیثی که ساز است باید بگم نچال از حدیثی که سیانو تامتی که مثلا بیان بسیار زیر یره زیر جون اولی که یره ثبوت کار بسو که حدیثی که ساز است باید بگم بدعت است بین حدیثی که ساز سوز است بین ندور ثبوت بار بسو یندس زرنو جون در باید با جون اشکال تام باید با دشمن لسین دشمن ولایت این یعنی دو تقصو جون در با دشمن ولایت این اگر یو دشمن ولایت کا تو سوز اسناری نه گا سند چی مثلا اگه حکیم فتوا کو اگه حکیم سند زوال مزیل حکم مثلا اسباب انگار مثال تا یا تو و ناموس اسناری نام نیون زرنو ده یا فساد شروع وزرنو مثلا اسباب انگار تا نظرت زند دونو که سومنا جو فساد شروع باز جو اتساد فانسان چول کلب بر گوش از این گیتر که ازست مثلا تامت مثلا زیس جو فساد که بکنچی این اگر جو تو سند کن زست بیاد که مستندات کن مشتید کو جو زریوت روایات جو زریوت سونس دشمنی که تو سونس اسناری نه دشمنی ولایت سونس اسناری نه آیت الله مکارم شیرازی گده قومیانو مجتهد اردون سسکن کنیشیدن چی کوی اینم که یا کوزرت دتینگات از حدیث که سما عروض زرتن گی سند بنا ما قبول بد دبل زرا مفاتيح نوين اصلا كوما يعني جدا اسون جوسون في صورات بيانو ده حديث که سما قبول مد یہ معروف لنا قبول میں زره یا میں حدیث کی سا کا تو پوری کتاب پہ کا تو ماچوں زسنارنگ نا حذف بزسنارنگ نا آیا نہ تے کھولا دشمن ولایت این زر بگن چاز اینا یا مثلا اگه حکیمی که قوسیس ینتی بابالا آسیداتا لسوال لبزن دشمن ولایت سوسی اینا های گل بگانی که قو سید عبدالله شیرازی که قو آیت الله روح الله خمینی دول نامه آیا دشمن ولایت ہوسنا کیونکہ گنو چاچنگ نے انتز اسکان بود تمام اما جو تذیب این جو کنتر لغصو بیت زربایت کو اما مشخص ہوسد جو مشخص کن پوایا لغصی کرن مکور زربسون فی صورت پہ انتز جوله چیز رنو جو دشمن ولایت انزرنو چیز رنو جو دشمن زسپین درو شیعه دشمن تعبیر باید خودم خودی دشمن اندرنو روایات همیاد شیعه سوچی که دشمن تعبیر باز اسناری نه خودی شیطنه خود دور سونسن بعض روایات هن کسال سونسن اکی شیطنه من کو شیعه بیزار بگن جزمین درست میانو نقصن این نقص بزر باشدیم یعنی جو غلط زره اما دلیل یعنی قول پیان جو زره تو جو من جو بیزر بد پذره زر برموس جو المؤمن مرآت المؤمن حسابی که اولی کنا زننجیات و دیری نظرچین و یا آیان نظر شفین لذا کی دشمنی که تعبیر باید تو درست من نتی مثلا جمع چار باشدین نتی دور نیاره تعبیرات چی بنوده اوده کسی پلنگان مرگوشین اوده که نتا آمادار بارگوشین زرنو و جون چیز رین آخر یعنی دو چیز مثلا کسی تیان چیز نه اودو لگن مستندال لگن داره یعنی خود یعنی سلطار گوشدین آیا بابا صحیح بس بینتون بس بینتون یعنی کتابی هم یعنی تار گوشدین لذا انشاءالله نتان تمام ناما زرکان یانکان نامالا دوری که عمل باید توفیق شده باشید دیگه حق و نه حق دو باطل نه حق این در باید بالا حق در باید پی کوشش نامالا توفیق شده باشید و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته